سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. امیدوارم حالتون خوب باشه. ویدیوهای قبلی رو دیده باشید. ویدیوهای قبلی راجع به دما و دماسنج و انواع واحدهای دما با همدیگه صحبت کردیم. یه مثال هم اونجا حل کردیم که سانتیگراد رو بردیم به فارنهایت و کلوین. حالا میخوایم برعکسش، یعنی این دفعه توی مسئله اولی فارنهایت رو داده قراره ببریمش به سانتیگراد و کلوین و بعدم راجع به یه موضوع خیلی خیلی مهم میخوایم صحبت کنیم که اختلاف دماها رو تو واحدهای مختلف میخواد با هم مقایسه کنیم، یعنی اختلاف دمای سانتیگراد، اختلاف دمای فارنهایت و کلوین رو میخوایم با هم مقایسه کنیم، به یه نتیجه بسیار مهم برسیم که تو فرمول‌های بعدی ازش خیلی خیلی ما استفاده میکنیم. پس خیلی خوب گوش بدین، حواست جمع باشه. بریم سراغ حل تمرین اول. همیشه طبق معمول داده ها رو می‌نویسیم. چی گفته؟ گفته دمای هوای شهری 50 درجه فارنهایته. وقتی میگه 50 درجه فارنهایت بچه‌ها یعنی به من F رو داده. پس F داده شده 50 درجه فارنهایت. قرار دما رو بر حسب سلسیوس، یعنی تتا، میدونیم دمای بر حسب سلسیوس رو با تتا نشون میدیم و دمای بر حسب کلوین رو براش محاسبه کنیم که با تی نشون داده میشه دمای بر حسب کلوین. خب ما فرمول داشتیم. اول رابطه تتا و فارنهایت. شما اگه دقت کنین توی فرمولایی که بهتون دادیم تو ویدیو قبلی گفتیم ما رابطه بین فارنهایت و سانتیگراد رو دادیم به شما فرمولشو، ولی هیچ رابطه‌ای برای کلوین و فارنهایت وجود نداره. پس حواستون باشه که هر وقت خواستید از فارنهایت برید به کلوین حتما اول باید شما دما رو بر حسب سلسیوس پیدا کنید، بعد ببریدش به کلوین. خب اینجا که خودش اصلا گفته بود سلسیوس هم پیدا کن، ولی نمیگفتم این کار باید حتما چی بشه؟ انجام بشه. میذاریم بچه ها عددی که بهمون داده به جای F، البته گفته فارنهایت ما چقدره بچه ها؟ 50. پس به جای F میذارم 50. 1.8 تتا رو ندارم، قراره پیدا کنم. به علاوه چی؟ 32. حالا دیگه میشه یه معادله چی؟ ریاضی. معادله ریاضی هم میدونید اول معلوم و مجهولا رو جدا میکنید، یعنی 32 رو میارید سمت چپ معادله، 1.8 که مجهول ماست بمونه چی؟ سمت راست. حالا 50 رو از 32 کم میکنیم 18. 1.8 تتا هم که سر جاشه. اگر که اینجا حواسمون باشه ما باید طرف معلوم یعنی 18 رو به ضریب مجهول ما که 1.8 تقسیم کنیم، یعنی 18 به روی 1.8 که حاصلش میدونید میشه 10 درجه سانتیگراد. یعنی تتای ما بچه ها تا اینجا به دست اومد، اما مونده چیکار کنیم؟ این دما رو به کلوین هم ببریم. خب فرمول داشتیم برای تبدیل دمای سانتیگراد به کلوین. فرمول ما هست T مساوی تتای به علاوه 273. توی این فرمول میام عدد میذارم، T رو ندارم، تتا به دست اومد 10 با 273 جمعش میکنم، T میشه 283 درجه کلوین. پس به این ترتیب من دمای فارنهایت رو بردم اول به سانتیگراد و بعدش هم بردمش به کلوین. اگر که شما رابطه فارنهایت و کلوین رو بخواید دیگه مجبورید حتما سانتیگراد پیدا کنید بعداً کلوین. اینو گفتم تکرار کردم که حواستون باشه بهش. بریم سوال 2 که خیلی مهمتره. بچه‌ها میگه دمای موتور یه خودرویی از 9 درجه سانتیگراد رسیده به 90 درجه سانتیگراد. بیا این اختلاف دما رو برای من پیدا کن. هر وقت تو فیزیک بچه‌ها یادتون هست از مسئله های قبلی، فصلهای قبلی که راجع به مثلا اختلاف زمان
نمیدونم اختلاف مکان اینا صحبت میکردیم یا اختلاف سرعت، کلمه اختلاف و بچه ها تو فیزیک ما با دلتا نشون میدیم. میگیم الان داده های مسئله من گفته از دمای 9 درجه، یعنی از که میاد حتما میشه دمای اولیتون 9 درجه رسیده به دمای 90 درجه سانتیگراد. بعد از ب خب میشه تتای ثانویه 2. چرا اینا تتای؟ چون واحدش بچه ها درجه سلسیوسه. حالا اختلاف اینو خیلی راحت ما میتونیم پیدا کنیم. یعنی چی کار کنیم؟ میدونید که دلتای تتا میشد همیشه ثانویه هر کمیتی رو از اولیش کم کنیم که اختلاف اون کمیت رو پیدا کنیم. من الان اختلاف دمای سانتیگرادو که میخوام ثانویش که 90 از اولیش که 9 چی میشه بچه ها؟ کم میشه، حاصلش میشه 81 درجه سانتیگراد. خب این از اولی. پس یکی از اختلاف دماها رو تا اینجا پیدا کردیم، بر حسب سلسیوس یا سانتیگراد شده 81. اما کار بعدی اینه که من اختلاف دما رو بر حسب فارنهایت و بعدش هم بر حسب کلوین پیدا کنم. اول کلوینش رو پیدا میکنم، میگم T1 مساویه با تتایی که به علاوه 273. فرمول ما میگفت دمای کلوین دمای سانتیگراد به اضافه عدد ثابت 273. پس به جای تتا 1 9 میذارم، با 273 جمعش میکنم، میشه 282 درجه کلوین. اگر بخوام دمای ثانویش رو پیدا کنم، این دفعه 90 رو باید جمع کنم با 273. حاصلش میشه چی بچه ها؟ 363 درجه کلوین. خب وقتی دوتاش پیدا شد کافیه اینا رو از هم کم کنیم. یعنی اختلاف دمای کلوین میشه دمای ثانویه منهای اولیه 363 منهای 282. حاصلش بچه ها اگه از هم کم کنید بازم میشه 81 درجه. یعنی به یه نتیجه خیلی خیلی مهم رسیدیم. اختلاف دما بر حسب سانتیگراد و اختلاف دما بر حسب کلوین با هم چیه؟ برابره. تا اینجا فهمیدیم هر سوال دیگه هم حل کنیم با هر عددهای دیگه حتما این اتفاق میفته که دلتای تتا همیشه با دلتای تی چیه بچه ها؟ برابره. یعنی تو فرمولا چه اختلاف دمای کلوین رو بذاریم چه اختلاف دمای سلسیوس هیچ تفاوتی نمیکنه. حالا بریم فارنهایتش هم پیدا کنیم ببینیم آیا اونم برابر هست یا نیست. برای پیدا کردن فارنهایت فرمول ما بود 1.8 تتا به علاوه عدد ثابت 32. خب من اول 1 گذاشتم، یعنی برای تتا 1 میخوام اینو حل کنم. 1.8 رو در 9 ضرب میکنم، با 32 جمعش میکنم. اگه 1.8 رو در 9 ضرب کنید، من اینجا بنویسم 8 9 تا 72 تا 9 1 9 تا 7 تا میشه چی؟ 16. میشه 16 و 2 دهم که شما باید این عدد رو با 32 هم چیکار کنین؟ جمعش کنین. خب میشه 32 یه ممیز 2 داریم میشه 48 و 2 دهم. این میشه دمای اولیه‌مون بر حسب چی بچه ها؟ فارنهایت. بریم ثانویه‌اش هم پیدا کنیم. ثانویه‌اش یعنی حالا 1.8 رو این دفعه ضرب در 90 کن، یعنی این میشه 2، اینم میشه 2، ولی دوباره به علاوه چی بشه؟ 32. اگر 1.8 رو ضرب در 90 کنید میشه 162 و این دفعه با 32 دوباره جمعش کنید میشه 194 درجه فارنهایت. حالا چی کار کنیم؟ اختلاف دما رو هم قراره به دست بیاریم. یعنی ثانویه F2 رو از اولیه F1 چی کار کنیم؟ کم کنیم. اگر 194 رو از 48 ممیز 2 کمش کنیم بچه ها، این دفعه من با ماشین حساب براتون بزنم که خیالمون راحت باشه. ببینید میگیم 194 منهای
48.2. جوابش میشه 145 × 8 درجه فارنهایت. بچه ها ببینید ما توی درجه سلسیوس و کلوینمون عددا کاملا مثل هم شد ولی درجه فارنهایت مساوی نشد. پس نتیجه میگیریم اختلاف دمای فارنهایت مساوی با اختلاف دمای سلسیوس و کلوین نیست. این خیلی خیلی نتیجه مهمیه، حواستون بهش باشه. و بچه‌ها حتما سوالا رو دوباره خودتون بنویسین، عددا رو عوض کنین، تمرین کنین و امیدوارم که از این ویدیو خیلی خیلی خوب استفاده کرده باشین. خدا نگهدارتون.